سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای قسمت 4 از تفسیر رباعیات خیام. خوشحالم که برای تماشای محتوا این کانال رو انتخاب کردید و خوشحالترم بابت اینکه اینقدر علاقه نشون میدید به پلیلیست تفسیر رباعیات خیام و این به من نشون میده که مخاطب این صفحه تشنه شنیدن کلام منطقی است. اگر خاطرتون باشه 3 پست رو در این زمینه تقدیم حضورتون کردم. امروز میرسیم به پست 4. هنوز در بخش راز آفرینش هستیم، اما امروز این بخش به پایان خواهد رسید. بخش راز آفرینش در کتاب ترانه‌های خیام اثر صادق هدایت 15 رباعی داشت که 11 رباعیش رو در قسمت‌های قبلی بررسی کردیم. بنابراین میرسیم به رباعی 12 تا 15 امروز. و اگر خاطرتون باشه در قسمت اول پرداختیم به نگاه خیام به پدیده‌ای به نام خلقت. در قسمت دوم پرداختیم به نگاه خیام به پدیده‌ای به نام آخرت که هر دو اینها تبیین یقینی داشتند. و در قسمت سوم یعنی قسمت قبلی پرداختیم به نگاه خیام و نقد جدی خیام به ادیان سامی، ادیانی که همین یقینیات قسمت‌های اول و دوم رو تحویل جامعه داده بودند. و اما برای این قسمت، برای گشودن بحث امروزمون در این قسمت کمی برمیگردم به عقب به قسمت دوم از رباعیات. اگر خاطرتون باشه اونجا یه رباعی براتون در انتهای پست دوم خوندم. در رباعی 4 میگه اسرار ازل را نه تو دانی و نه من، وین خط مغرمت نه تو خوانی و نه من، هست از پس پرده گفتگوی من و تو، چون پرده برافتد نه تو مانی و نه من. اگر خاطرتون باشه در تفسیر این رباعی عرض کردم خدمتون که خیام مرگ رو پایان ماجرا میدونه. بنابراین به زیست پس از این جهانی اعتقاد نداره، به جهان آخرت اعتقاد نداره. بنابراین هر ایدئولوژی که راجع به جهان پس از مرگ صحبت میکنه رو مشتی مزخرفات مضحک میدونه. به چه دلیل اینقدر از کلمات تندی استفاده میکنم؟ باید برگردید به رباعیات خیام. او به سخره میگیره این نوع نگاه رو و به همین دلیل هم اسیر یقینیاتی که راجع به این موضوعات نظر قطعی داده نشده که ادیان هستن. اونجا عرض کردم خیام نه روز رستاخیز رو قبول داره، نه حساب و کتاب، نه بهشت و جهنم، اصلا اصل و اساس وجود روح رو زیر سوال میبره. و مجددا اونجا عرض کردم خدمتون اگر ما بپذیریم که جهان بعدی موجود هست، پس میپذیریم رفتار ما در این جهان مؤثر در جایگاه ما در اون جهان. بنابراین به واسطه همین موضوع ما شروع میکنیم به تولید ایدئولوژی برای زندگی این جهانی که لوکیشنمون رو در اون جهانی که ندیدیم برامون تعیین میکنه. و چون در جای جای عالم به انواع و انهای مختلف به جهان هستی نگاه میکنیم، این ایدئولوژی ها با هم متفاوت میشه و نتیجه این ایدئولوژی ها میشه ادیان مختلف که هر کدوم با توهم بر این که بر حقه دست به نابودی اون یکی میزنه. یعنی حتی علاوه بر این که دینها با هم سر این موضوعات جنگ و جدل دارن و هم رو نابود میکنن، حتی در یک دین واحد هم فرقه های مختلف همون دین واحد هم با هم همین کار رو میکنن. همگی قرار بوده به زور مقلدینشون رو راهی بهشت بکنن، همون بهشتی که کسی ازش خبر نیاورده، کسی هم ندیدش. مثال میتونم براتون بزنم از این ماجراها، از این جنگ ها. کل فتوحات اسلامی همشون مذهبی بوده. جنگ 30 ساله امپراتوری مقدس روم، رو مقدسش تاکید میکنم چون مهمه، 30 سال به طول انجامید بین پروتستانیسم با کلیسای کاتولیک. جنگ‌های دینی فرانسه باز هم بین پروتستانیسم با کلیسای کاتولیک. جنگ‌های صلیبی که دیگه سردمدارشون بین دین اسلام و مسیحیت. و خب دیگه برسیم به همین اواخر، جنگ داخلی سودان، جنگ داخلی نیجریه، جنگ داخلی لبنان، نزاع دائمی بین اسلام و یهودیت، از این ور داعش، قص الهازا. همجوری بگیریم بریم جلو میبینید که چه خودتون حساب بکنید چند درصد از جمعیت جهان تا حالا به واسطه این جنگ ها کشته شده یا خودشون رو به کشتن دادن یا کار دست اطرافیانشون دادن.
خیام در انتهای این رباعی میگه چون پرده برافتد نه تو مانی و نه من. و اونجا عرض کردم این پرده مرگه، این سکانس مرگه و میگه شماها از پس این پرده صحبت میکنید. دائما فکرتون درگیر پس از این اتفاقه. در صورتی که این اتفاق که بیفته و این پرده بر بیفته، هیچ کدومتون باقی نمیمونید که تازه برگردید به عقب قضاوت بکنید این ایدئولوژی های احمقانه ای که به واسطه اونها این مدت زمان کوتاه زیستتون در این دنیا و این فرصتی که باید مغتنم میشمردید رو ضایع کردید، از بین بردید. خودتون رو شرح نکنید، اونور خبری نیست. و این جهل این نگاه، کاش اصلا این نگاه به دوران حیات ختم میشد، ادامه پیدا کرده تا دوران ممات. یعنی آدمیزاد میمیره هم ولش میکننش توی قبر، براش تلقین میخونن. مثلا فقط به دین اسلام کاری ندارم، ما این در ادیان دیگه هم هست. کاتولیک ها هم در مسیحیت دارن یه همچین چیزی رو، last rites. حالا اونجا کشیش این کار رو انجام میده. خیام به سخره میگیره این رفتار رو، میگه تلقین میخواید بدید چون درگذرم به باده شویید مرا. تلقین میخواید بدید، باشه، تلقین ز شراب ناب گویید مرا. خواهید به روز حشر یابید مرا، از خاک در میکده جویید مرا. میخواید بشوریدم، من با قواعد مذهبی منو نشید، با شراب بشورید منو. اونجا عرض کردم که این تولید دلیل برای خلقت و امیدوار بودن به جهان بعدی و ضایع کردن زمان کوتاه زیستن رو زایده چند نوع توهم میدونه و معتقد کسی که این گونه فکر میکنه در جهل مرکب قرار داره. اون دفعه عرض کردم خدمتون، معتقد این آدم توهم جاهلانه داره، یعنی حقیقت رو عامدانه جعل میکنه برای کسب منفعت که میبینید امروز زیاد. یا میتونه توهم جاهلانه باشه، یعنی حقیقتا اون آدم بدون هیچ قصد و سوء نیتی جهل داشته باشه، نادان باشه و دنبال توهم و تولید دلیل از روز خلقتش بگرده تا پس از مرگش. یا میتونه این توهم عالمانه باشه که عرض کردم خدمتون عالمان ادیان رو نشونه گرفته بود که واقعا فکر میکنن میدونن، یعنی واقعا احساس میکنن که میدونن این گونه بوده، خلقت این گونه بوده، خدا گل آدمو گرفته سرشته، یه مقداری با این گل بازی کرده، یه چند روزی آدم از توش در اومده و کل عالم هستی هم تو چند روز خلق شده و نتیجهش هم شده همینی که میبینید. ما هم اشرف مخلوقاتیم، صرفا هم به دنیا اومدیم خلق شدیم برای اینکه عبودیت خداوند رو بکنیم. این گونه فکر میکنن، کلا هدف آفرینش رو این میدونن. و در انتها هم عرض کردم چیزی که ممکن بود به خیلی ها بر بخوره و احتمالاً هم خورد، میتونه این توهم حتی توهم عارفانه باشه و این که به بقیه ممکنه بر بخوره دلیل نمیشه که من تفسیرش نکنم و ورود نکنم بهش. امروز میخوام راجع به همین صحبت بکنم، توهم عارفانه. در انتهای ورود به این بحث مثل همیشه ازتون عاجزانه خواهش میکنم، تمنا میکنم که با منطق به تماشای این ویدیو بنشینید. ورود بحث رو از اینجا شروع میکنم که بسیار رباعیاتی جعل شده برای اینکه خیام رو صوفی جا بزنن. بسیار بهش برخورد میکنین. عرض کردم از 13 الی 14 رباعی رسیدن به 150 الی 160 رباعی اصیل. اما اگر برید مرور کنید تا 1500 رباعی هم میتونید بخونید در کتب مختلف یا در فضای مجازی داخل اینترنت که بالغ بر 1400-500 تاش جعلیه. یعنی اگر شما بشینید اینها رو بخونید، اگر یه نفری به قول صادق هدایت 100 سال عمر بکنه و روزی 2 بار عقیدش رو عوض بکنه، باز هم نمیتونه این رباعیات رو بگه. و روش پیدا کردن این رباعیات اصیل رو امروز یک بخشش رو براتون توضیح میدم و اثبات میکنم با چند دلیل که او صوفی نیست. و من بعد اگر میخواید زیر پست کامنت بذارید و ارتباط بدید کلام خیام رو یا به کتب مذهبی یا به تصوف و عرفان، بسیار مراقب باشید، چون من دلایل رو امروز برای شما میارم که رد ناکردنی است و بزرگان تصوف خیام رو نقد کردن، یعنی عدو سبب خیر شده برای خیام. و این رو در جریان باشید که اگر شما قرار باشه
یک دریایی از منطق اینجا داشته باشید و بخواید با یک کاسه ماست ایدئولوژیک برید لب این دریا و این رو داخل دریا بریزید، دریا تبدیل به دوغ نخواهد شد، موفق نخواهید شد، اما احتمال داره که این دریای منطق پاتون رو خیس بکنه. برای اثبات این موضوع 3 دلیل واضح براتون میارم. دلیل ابتدایی رو از امروز میارم، دلیل دوم رو از 1000 سال پیش و دلیل سوم رو از رباعیات خود خیام بیرون خواهم کشید. میپردازم به دلیل اول، یعنی امروز. سوال واضحی که من از این دسته از عزیزان دارم که میخوان او رو صوفی جا بزنن و تمایلات او رو به صوفیگری و به عرفان مربوط بکنن و دلایل بدون منطقی هم براش میارن اینه: اگر این گونه هست، اگر او صوفی و عارف هست، اگر او اهل عرفان بوده، به من یک دلیل بدید که چرا رباعیات خیام از کتب درسی و دانشگاهی حذف شده. آیا هیچ بنی بشری در نظام آموزشی این کشور که حساسیت داره به این مسائل نمیتونسته بفهمه که او عارف بوده؟ یا شما قصد در تحریفش دارید؟ این دلیل اول که پاسخ میخوام بابتش. دلیل دوم برمیگردم به 1000 سال پیش که متقن‌ترین دلیلش هست. یکی از معتبرترین کتاب‌هایی که اثری از رباعیات خیام، علل خصوص 2 رباعی که تا الان هم تفسیر کردیم، در اون پیدا شده، کتاب مرصاد العباد هست از نجم الدین رازی. 100 سال پس از زندگی خیام، نجم الدین رازی که عرض کردم یکی از مطرح ترین و بنام ترین صوفیان تاریخ اسلام هست، تأکید مؤکد روی این مطرح ترینش میکنم، از این جهت که میخوام مقایسش بکنم با شمایی که امروز به زور میخواید تصوف رو بچسبونید به خیام. آیا از رازی صوفی تر بودید؟ یا از پاپ کاتولیک تر هستید؟ منطق باید داشته باشه کلام. 2 رباعی رو نجم الدین رازی در مرصاد العباد از خیام نقل میکنه که به واسطه نزدیکی دوره زیستن نجم الدین رازی به خیام اتفاقاً معتبرترین کتابی است که از خیام در اون رابطه صحبت شده و به خیام فحش و بد و بیراه داده. از چه جهت؟ از این جهت که نجم الدین رازی صوفی خیام رو یک فیلسوف طبیعی گرای دهری دیده. به همین جهت هم نقدش کرده در این کتاب و اتفاقا اونجایی که گفتم عدو شده سبب خیر به همین جهته. این 2 رباعی به اضافه 12 رباعی که در کتاب مونس الاحرار اومده از خیام نیشابوری که شالوده همش یک مدل هست، به ما یک پرسپکتیو دقیق از نگاه خیام داده و این شده پایه و اساس تصحیح رباعیات خیام تا نشر پیدا بکنه، شرح و بسط پیدا بکنه تا 150 رباعی. از طریق همین 2 رباعی در مرصاد العباد و 12 رباعی در مونس الاحراره که تونستن اونهایی که تصحیح کردن رباعیات اصیل خیام رو از رباعیات جعلیش تشخیص بدن. و سوال دوم من اینه: آیا تاختن نجم الدین رازی صوفی مطرح زمان خودش تا به امروز بر خیام دلیل کافی به شما نمیده که او صوفی نبوده؟ خیام رو عرض میکنم. دلیل کافی به شما نمیده که او مذهبی نبوده؟ و اتفاقاً برخلاف اون ترسناک ترین و پرقدرت ترین دشمن این فرق به حساب می اومده. با 150 تا رباعی 1000 سال در حال تازیانه زدن به فکر خشک مغز هاست. و دلیل سوم که عرض کردم از زندگی خود خیام و رباعیات خود خیام مایه بذاریم. برخی سعی کردن تو 1000 سال گذشته عرض کردم رباعی تحریف بکنن، به زور خیام رو بچسبونن به خدا، بچسبونن به شریعت، بچسبونن به تصوف. نشستن داستان سر هم کردن، بعدم به این نتیجه رسیدن داستانی که در انتها تحویل دادن این بود که نه، خیام اولش شرابخوار بود که خب تحت تایید ما نبوده، اما سر پیری که رسید خدا خیام رو غضب میکنه و این صورت خیام سیاه میشه و خیام هم طلب بخشش میکنه. و برای پاسخ به این عزیزان که این داستان سرایی ها رو کردن و این دسته همون دسته ای هستن که به یقینیات هم معتقد هستن، من سیر زندگی خیام رو برای شما میگم، از رباعیات خود خیام هم میگم. خیام در جوانی
در کمال تعجب و ناراحتی طرح سوال میکنه. هرچند که رنگ و روی زیباست مرا، چون لاله رخ و چو سرو بالاست مرا. مشخصه که جوونه. معلوم نشد که در طربخانه خاک، نقاش ازل بهر چه آراست مرا. در اپیزود 1 اینو خوندیم. در همین جوانی از تلخی زندگی ناراحته و رو میاره به نوشیدن شراب برای اندکی آرامش. در رباعیه دیگری میگه امروز که نوبت جوانی من است، می نوشم از آن که کامرانی من است. عیبم مکنید گرچه تلخ است خوش است، تلخ است از آن که زندگانی من است. در عنفوان جوانی بوده. همین خیام به میان سالی میرسه و اشاره میکنه به کوتاه بودن زندگی و افسوس میخوره که داره به پیری نزدیک میشه. آخه کدوم صوفی و عارفیه که از نزدیک شدن به مرگ با ناراحتی و افسوس صحبت بکنه؟ آخه باید یک مبنایی داشته باشید برای ادعایی که میفرمایید. میگه افسوس که نامه جوانی طی شد، دیگه دارم پیر میشم. وان تازه بهار زندگانی دی شد. گذشت، تبدیل به دیروز شد. حالی که ورا نام جوانی گفتند، معلوم نشد که او کی آمد کی شد. کی اومد کی رفت. اینقدر زندگی کوتاه، باید غنیمت بشماریمش. و همین خیام تا الان، تا میان سالیش رو گفتم، پا به سن میذاره و در 70 سالگی با موی سفید و دست لرزان رباعی میگه. خودش رو نزدیک مرگ میبینه و میگه من دامن زهد و توبه طی خواهم کرد. با موی سپید قصد می خواهم کرد. پیمانه عمر من به 70 رسید، این دم نکنم نشاط کی خواهم کرد. از جوانی گفتم تا پیری خیام. بنابراین داستان سرایی ها منطقی پشتشون نیست. اگر معتقد به دنیای بعدی و زندگی اخروی هست که الان تو 70 سالگی باید بشینه توبه بکنه، که توشه آخرت جمع بکنه، که داره سایه مرگ رو زندگیش میبینه، ولی باز هم درگیر این افسانه های متوهمانه مذهبی نمیشه. این هم سیر زندگیش از ابتدا تا انتها. از ابتدا تا انتها پوزیتیویست بوده. از ابتدا تا انتها ماتریالیست بوده. از ابتدا تا انتها نچرالیست بوده. بنابراین برمیگردیم به مقدمه پست و چیزی که قرار امشب با نگاه خیامی نقدش بکنیم، یعنی توهم عارفانه. میرسیم به رباعیه 12. رباعی که یکی از مشهورترین رباعیات عمر خیامه و با چیره دستی تمام این رباعی رو سروده، چون نکته‌ای در این رباعی نهفته است که با نگاه اول متوجهش نمیشید. باید کمی عمیق بشید درش، کمی ریز بشید درش تا متوجهش بشید. میگه آنان که محیط فضل و آداب شدند، در جمع کمال شمع اصحاب شدند. ره زین شب تاریک نبردند به روز، گفتند فسانه ای و در خواب شدند. نکته‌ای که پنهان هست در این دو بیت اینه که در بیت اول شما مواجه میشید با کلماتی که بار اونها رو تریلی نمیکشه. کلمات قلمبه سلمبه عربی که تماماً بار معنوی دارن و ادبیات رهبران دینی اند. محیط، فضل، آداب، کمال، شمع، اصحاب تفاوتی هم نداره در همه ادیان. ادبیات یقینی هستن و این شمع اصحاب مهمه، به تصوف هم اشاره میکنه. در صوفیگریه که مرید پروری مرسوم هست، صحابه گرفتن مرسوم هست. حالا در اسلام هم همینطور. بعضی ها این شمع اصحاب رو، این شمع، خود کلمه شمع اصحاب رو به پیامبر هم نسبت دادن. من تا اونجا سعی میکنم درش ورود نکنم که حساسیت زا نباشه کلام من. اما مرید و مرید پروری کار کیست؟ کار عرفا و صوفیان هم هست دیگه. این کلمات رو در بیت اول چیده. محیط هم به معنای احاطه داشتن و چیره بودن هست، در ید قدرت داشتن. میگه اونهایی که ادعای فضل و آداب دارن، ادعای فاضل بودن دارن، اظهار فضل میکنن در جمع کمال. این جمع کمال کجاست؟ اصلا کمال ادبیات الهیاتی است. چه اهل علم که از کمال استفاده نمیکنن، اصلا معتقد نیستن به کمال چیزی، همه چیز رو نسبی میبینن. میگه این آدم هایی که در جمع کمال میشینن
در این جور محفل ها میشینن و شمع اصحاب هم میشن، چند نفر رو دور خودشون جمع میکنن و یه دکون دستگاهی درست میکنن، بالا منبر میشینن و سخنرانی میکنن، اظهار فضل میکنن براشون. ره زین شب تاریک نبردند به روز. اگر شب رو به یک مسئله تشبیه کنیم و روز رو به حل همون مسئله، از این اساس که شب تاریکه و خب روز روشنه، مسئله‌ای که ما میخوایم راجع بهش صحبت بکنیم چی هست؟ راز آفرینش، از نقطه ابتدایی خلقت تا پس از مرگ انسان، از کجا اومدیم به کجا میریم. اگر مسئله رو این فرض بکنیم، ره زین شب تاریک نبردند به روز. همه اونایی که میشینن بالا منبر هم صحبت میکنن برای صحابهشون، برای یارانشون، برای مریدانشون، از این شب فراتر نرفتن، پاشون به روز نرسیده، این حل این مسئله رو ندارن، این مسئله رو حل نکردن. پس این همه حرف میزنن که چی گفتند؟ بله گفتند فسانه اینو در خواب شدن، افسانه پردازی کردن. تو هیچ دکونی خریدار نداره این حرفا، همش افسانه است. کسی نمیتونه تأیید بکنه این حرفا رو، مصداقی براش کسی نداره. و این در خواب شدند هم حرف پشتشه، ایهام داره. معنی اول که به چشم شما میاد اینه که مردن، هر کدومشون یه افسانه پردازی کردن و بعدش هم در خواب شدن، از بین رفتن و تموم شده. معنی دوم دورتری هم داره، این در خواب شدن به خواب زدن هست، همون کوچه علی چپ خودمون. یعنی افسانه پردازی کردن، خودشون هم میدونن که افسانه پردازی کردن، خودشون به خواب زدن، این گونه آمدانه در خواب شدن. یه دکون دستگاهی با این صحبت رو جمع و جور کردن برای خودشون. کسی که مرید پروری میکنه به هر حال مرکز و کانون توجه میشه دیگه، براش کردیتی، براش اعتباری به حساب میاد و از قبل اون اعتبار هم میخوره. میگه همه اینا افسانه پردازی کرده. و به این نکته توجه بفرمایید که عرض کردم در بیت اول از کلمات عربی استفاده کرده که تمام بار معنوی دارن و در بیت دوم از یک کلمه عربی هم استفاده نکرده، تماماً فارسی است و به خرد اشاره داره. در رباعی 13 کمی زبانش تند و تیزتر میشه و مواجهش مستقیم‌تر میشه. میگه آنان که ز پیش رفتند ای ساقی، در خاک غرور خفتند ای ساقی، رو باده خور و حقیقت از من بشنو، باد از ترانچه گفتند ای ساقی. مخاطبش کیست؟ ساقی. با ساقی داره راجع به کی صحبت میکنه؟ راجع به کسانی که ساقی رو شماتت میکنن، به مکتب و مسلک ساقی و باده خوردنش خورده میگیرن. پیشرفتگان یعنی درگذشتگان یا گذشتگان. یا آنان که ز پیش رفتند ای ساقی، یا میشه پیش رفته هم تعبیرش کرد، کسانی که فکر میکنن پیش آهنگ هستند و جلودار هستند. در خاک غرور خفتند ای ساقی. بنابراین اگر در مصرع اول ز پیش رفتگان رو در گذشتگان در نظر بگیریم، این در خاک خفتن هم معنای درگذشتگان و مردگان میده. اما اگر ز پیش رفتگان یعنی پیش آهنگان، کسانی که فکر میکنن سر صفن، علم دستشون گرفتن دارن راه میرن، فرض بکنیم، در خاک غرور خفتن رو هم تشبیه میکنه به مرگ. میگه اینها مغرورن و اظهار فضل و دانش میکنن، خودبینی دارن، خود برتربینی دارن، خود عاقل پنداری دارن، در صورتی که نمیدونن این مرگ تفکره. در خاک غرور خفتند، فکر میکنن میدونن. رو میکنه به ساقی، میگه تو با کار اینا کار نداشته باش، تو برو باده‌تو بنوش. حقیقتا من به تو میگم اینا هرچی گفتن باد هوا بوده، باد از ترانچه گفتند ای ساقی. اگه تو رو از عذاب و عقاب جهان بعدی ترسوندن، اگه برای تو یک خدا ترسیم کردن و بعد اون خدا رو هم یک قاضی ترسیم کردن که قرار اون دنیا به خاطر این شراب خوردن تو یقتو بگیره، برو بخور به حرف اینا گوش نکن، هرچی اینا میگن باد هواست. با این مضمون جای دیگری هم در حقیقت رباعی دیگه‌ای داره. تا چند حدیث 54 ای ساقی، مشکل چه یکی چه 100,000 ای ساقی. خاکیم همه چنگ به سازه ساقی، بادیم همه باده بیاره ساقی. هر کدوممون اظهار فضل کنیم باد هوا هستیم، داریم حرف بی خودی میزنیم. اینا که تو رو شماتت میکنن راجع به چی صحبت میکنن؟ در رابطه با دین و مذهب و عذاب و عقاب صحبت میکنن؟ جای دیگه رباعی داره. میگه قرآن که مهین کلام خوانندان را، گهگاه و نه بر دوام خوانندان را، ولی بر گرد پیاله آیتی هست مقیم، کاندر همه جا مدام خوانندان را.
میگه دور این پیاله یک آیت و یک نشانه و یک در حقیقت رازی مقیمه و اقامت داره که همه جا بهش توجه میکنن و همه جا در آخر به همین این میرسن. چی هست این چیزی که پیاله میگه؟ این جام شراب چی میگه؟ جای دیگه میگه می نوش که عمر جاودانی این است. خود حاصلت از دور جوانی این است. هنگام گل و مل است و یاران سرمست. خوش باش دمی که زندگانی این است. اگه چیز دیگه ای از زندگانی برای تو تعریف کردن، باد هواست، همش افسانه پردازیه. زندگانی همینه. بنوش و خوش باش. در رباعیه 14 شما رو روشن‌تر میکنه نسبت به رباعیه 12. اونجا داشت میگفت آنان که محیط فضل و آداب شدند. برخی اومدن این رو این شکلی تفسیر کردن که داره راجع به اونهایی صحبت میکنه که اظهار فضل دانایی در رابطه با علم میکنن، در صورتی که علم بشر ناقصه. هیچ عالمی اظهار فضل نمیکنه. هیچ عالمی قطعی صحبت نمیکنه. ما تمام زندگیمون رو الان، تمام پیشرفت‌های علمیمون رو بر اساس نظریه اتمی بنا کردیم. اما هنوز هیچ اهل علمی جرأت نکرده بگه اتم همینیه که من میگم، ساختارش همین شکلیه که من میگم. میگن نظریه است. حالا فعلا نقض نشد. اصلا استقبال میکنن از این که نظریه رو بدن نقض شه، برن دقیق ترش بکنن، به پیشرفت بشر کمک بکنن. هیچ عالمی، هیچ اهل علمی، اگر عالم رو اهل علم فرض بکنید، هیچ وقت اظهار نظر قطعی و مطلق نمیکنه، چون اگه بکنه که اهل علم نیست. علم ضریب و خطاست و این رو پذیرفته و نقد پذیره. اونی که قطعی صحبت میکنه یقینیاته. اهل مذهب و مکاتب اینگونه یقینی صحبت میکنن راجع به روز ابتدایی خلقت تا روز انتهایی خلقت. یعنی حتی قبول هم نمیکنن که حداقل اگه میخواید صحبت بکنید خواهشاً این تاریخ بشر رو از 5000 سال 6000 سال پیش نقل نکنید. خیلی قدیمی تر از این حرفاست. لااقل راجع به همین یه دونه کوتاه بیایید. همین اهل همین گونه مکتب ها هستند که کتاب پزشکی رو میسوزونند و میگن که ما باید طبمون هم به عنوان مثال اسلامی باشه. و من همیشه در مواجهه با عزیزانی که معتقد به مذهب هستن میگم این رو. حالا من قصد نقد اونها رو ندارم، جانبداری هم نمی کنم و باید همه به هم احترام بذارید، اما میگم همیشه علت این که تئوری شما و منطق شما اینقدر شکست پذیره، اینقدر راحت شکست میخوره در مواجهه با نقد منطق، اینه که شما ساختمان دین رو بزرگ کردید. اونقدر بزرگ که مخالفش از هر جا بهش شلیک بکنه بدون خطا بهش خواهد خورد. میخواید اقتصاد رو مذهبی کنید، میخواید علم رو مذهبی بکنید، میخواید طب و پزشکی رو مذهبی بکنید، اصلا غیر ممکنه همچین. میخواید علوم انسانی رو مذهبی بکنید، نداریم همچین، نمیشه همچین چیزی. اینجا هم میگن بیخبران که در معنی سفتند، در چرخ به انواع سخنها گفتند، آگه چو نگشتند از اسرار جهان، اول زنخی زدند و آخر خفتند. این زنخ زدن هم این داستان سرایی، داستان گفتن، قصه گفتن، افسانه پردازی کردن. اینجا مشخص میکنه برای شما آن بیخبران که در معنی سفتن، یعنی در یک مصرع ویران میکنه این تفکر رو. میگه اونهایی که دور سفتن رو قبلا راجع بهش صحبت کردم، یعنی اظهار فضل کردن و سخنرانی کردن، سخنراندن، فصیح صحبت کردن راجع به یک موضوعی رو میگن دور سفتن. میگه اونهایی که در معنی سفتن، نشستن از عالم الوهیت و عالم معنا و الهیات و مشغول سفتن در معنی هستن، بیخبرن. آن بیخبران که در معنی سفتن، سرکارتون گذاشتن. در چرخ به انواع سخنها گفتند، حالا به گونه گون هم هست، در چرخ به گونه گون سخنها گفتند، هر دوش صحیح به نظر میرسه، چون من دارم از نسخه تصحیحی صادق هدایت میخونم این گونه است. در چرخ به انواع سخنها گفتند، به مکاتب مختلف هم اشاره میکنه. صوفیان یه چیزی میگن در رابطه با خلقتی، به یه گونه‌ای برخیشون صحبت میکنن. صوفی‌ها معتقدن خدایی هست که ما مباینت تام با ما نداره، ما میتونیم بهش عشق بورزیم. یک خدایی هست که میتونیم عاشقانه باهاش صحبت بکنیم. شریعت میگه نه، شما غلط کردید، اصلا همچین حرفایی نیست. بین شما و خدا مباینت تام هست، اصلا شما در قواره نیستید که به او عشق بورزید. شما باید فقط عبودیت بکنید. مذاهب مختلف در رابطه با این پیدایش جهان، هر کدومشون هر مدلی حرف زدن، به انواع سخنها گفتن. میگه همه اینا افسانه پردازیه. اینا همشون بیخبرن، هیچ کدومشون آگاه نیستن. نمیگه من با خبرم ها،
این اشتباه نشه. علم هم نمیگه هنوز من کاملا با خبرم، علم هم تخمین میزنه، نظریه میده. حالا تا برسه به نقاطی که حلش بکنه این سوال رو. بخش اعظمی از سوالات جهانی که امروز درش زیست میکنیم رو کی حل کرده؟ مذاهب حل کردن؟ خب علم حل کرده. و این ساختمان مذاهب دم به دم و ثانیه به ثانیه داره لرزانتر میشه. به عنوان مثال بارها عرض کردم روش خلقت رو شما در تورات که مطالعه میکنید اصلا دیگه چیش به هیچ جا ربطی نداره. یعنی اصلا الان دیگه علم به سادگی میتونه بگه که اینا عذرخواهی میکنم ولی مهملاته، اصلا این گونه نیستش که. و این ساختمان روز به روز داره ضعیفتر میشه. میگه اینا آگه چون نگشتند از اسرار جهان، اینا چون نفهمیدن چیه، روشون نمیشد بگن ما نمیدونیم. دلشون میخواد اظهار فضل بکنن، همه رو درگیر خودشون نگه دارن، بگن یه خدایی هست اینجوری خلق کرده، آخر سرم اینجوری حساب کتاب میکشه ازتون، ما هم میدونیم که چی خوبه چی بده. بنابراین وقتی میخواد حساب کتاب بکشه ازتون، اگه به گفته های ما عمل بکنید که خب هیچی، فبحل مراد، اونور اوضاعتون مساعده. اگه چیزی که ما میگیم عمل نکنید که دیگه هیچی، کلاتون پس معرکه است، قراره اونور برید تو موتورخونه جهنم. میگه اینا چون خودشون هم آگه نبودند، اول زنخی زدند و آخر خفتند. زنخ زدن عرض کردن یعنی داستان سرایی کردن. خودشون هم یه داستانی سرهم کردن برای کنترل جامعه، برای جوامع، آخرم خفتن. یکی یکی گفتن و مردن. هیچ کدومشون هم نمیدونستن، نه الان میدونن. هیچ کسی هم از اونور خبر نیاورده. و میرسیم به رباعی انتهایی از بخش راز آفرینش، یعنی رباعی 15 که بسیار زبان تند و تیزی داره و در اپیزود اول هم راجع به این رباعی صحبت کرده بودم. یواش یواش صورتش رو میچرخونه رو به سمت مقلدان این افسانه پردازان. تا الان داشت با رهبران دینی صحبت میکرد. داشت با کسانی صحبت میکرد که سر منبر میشینن راجع به الهیات و عالم معنا اقدام به درسفتن و سخنرانی کردن میکنن. حالا روشو میکنه به پایین منبر و میگه با مقلدان صحبت میکنه. میگه گاویست بر آسمان قرین پروین، گاویست دگر نهفته در زیر زمین. گر بینایی چشم حقیقت بگشا، زیر و زبر دو گاو مشتی خربین. زیر که یعنی پایین، زبر یعنی بالا. زبر هم درسته اگر خوانش این گونه داشته باشید. این اشاره میکنه اگر تحقیق بفرمایید راجع به صور فلکی، این گاوی که قرین پروین هست در آسمان اشاره میکنه به در حقیقت پروین، یعنی همون خوشه 6 الی 7 ستاره‌ای که در صور فلکی معتقد هستند بر کوهان سوره. سور به معنای گاو نر هست، کلمه عربی هست، و در صور فلکی پشت یک گاو این خوشه پروین نهفته شده. میگه یه گاو اونجاست تو آسمونه، بالا آسمونه که نگاه بکنید یه گاوی تو آسمون میبینید که پشتش هم یک خوشه انگوری از ستاره هست. و به باور قدما زمین هم بر پشت یک گاو قرار داره، روی شاخ گاو. دیگه زیاد شنیدید اینا رو دیگه. میگه اصلا فرق نمیکنه مذهبیه یا سنتیه چیه، چه بالا رو نگاه بکنی گاو میبینی، چه معتقدن زمین هم روی شاخ یک گاوه. بنابراین یک گاو این پایینه که زمین روشه، یعنی زبر بالای این گاوه. یک گاو هم تو آسمونه که زمین زیرش. حالا زیر و زبر این دو گاو، یعنی این گاو و این گاو، یک مشت خر در زمین جمع شدن. عذرخواهی میکنم که اینجور صحبت میکنم، کلام خود خیام هست، من منتقدش میکنم. اینجا با عصبانیت به همین مقلدانی که بدون فکر دارن به این افسانه ها گوش میسپرن صحبت میکنه. میگه اینا افسانه پردازی، اگر این گونه بخواید رفتار بکنید شما هم در دسته همون خران قرار دارید که بدون فکر هرچی میشنون رو قبول میکنن و این باعث میشه که این نهادینه بشه بر شما و از خریت شما استفاده بشه و اتفاقا روتون سوار بشه ها. باید حواستون رو جمع بکنید. اگر با خریت صرفاً قرار باشه فقط مطیع کلام این افسانه پردازان باشید، این عمر کوتاهی که در جهان دارید، فرصت خیلی محدودی که برای زیستن دارید رو هم اتفاقاً به کلام همون اهالی منبر به ثمن بخس فروختید. خیلی رایگان و ارزان فروختید، حرومش کردید.
این مدت زمان کوتاهی که دارید رو باید این دم رو غنیمت بشمرید، از این زندگی کوتاهتون لذت ببرید و اتفاقا تأثیر خودتون رو روی جهانی که درش زیست میکنید بذارید، امضای خودتون رو بزنید و برید. زمانی که برید این پرده میفته و نه توی میمونه و نه من، چون پرده بر افتاد نه تو مانی و نه من، پس از اون دیگه چیز دیگری نیست. و برای اینکه شما بتونید امضاتون رو روی این جهانی که درش زیست میکنید بزنید، باید کمی از چارچوب ها بیرون برید. باید بیرون چارچوب فکر کنید. اگر در یک چارچوب محدود باشید عمرتون ضایع خواهد شد. اما این افسانه پردازانی که در رباعیات قبلی راجع بهش صحبت کرد، برای شما چارچوب های تنگی تدارک دیدن. چارچوب هایی که به عبادت و عبودیت ختم میشه. به همین جهته که میگه از این چارچوب باید بیرون بزنید. این چارچوب بسیار تنگی برای توان انسانی است که میتونه پیشرفت بکنه. من اتمام این پست رو میسپرم به حافظ. غزلی داره که میگه هر آن کو خاطر مجموع و یار نازنین دارد، سعادت همدم او گشت و دولت هم نشین دارد. چو بر روی زمین باشی توانایی غنیمت دان، که دوران ناتوانی ها بسی زیر زمین دارد. او هم به این نکته اشاره میکنه. حافظ جلوتر خواهم پرداخت بهش. حافظ بسیار تحت تاثیر خیام شعر میسرود و اینجا داره به این نکته اشاره میکنه که تا رو زمین هستی، تا زنده این زمان رو غنیمت بدون. چو بر روی زمین باشی توانایی غنیمت دان. اینجا توان داری، این رو غنیمت بدون. که دوران ناتوانی ها بسی زیر زمین دارد. بمیری تمومه. این که برای تو تصویر سازی کردن اونور هم بهشتی هست و قصری هست و گویند بهشت و حور این خواهد بود، آنجا می و شیر و انگبین خواهد بود، از این خبران نیست. و خود خیام میگه اگه اینجوریه، گر ما می و معشوق گزیدیم چه باک، چون عاقبت کار چنین خواهد بود. آخرش که قرار همین بشه. خب همینجا این فرصت رو غنیمت بشمرید و زندگی کنید. اگر از بینندگان ما هستید و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً همین الان کانال رو سابسکرایب بفرمایید، زنگوله کنارش رو بزنید و همینطور ویدیو رو لایک بفرمایید. و بقیه شبکه‌های اجتماعی ما همیشه لیستش رو بچه‌ها این کنار براتون نمایش میدن، لینکش رو هم در دیسکریپشن در دسترستون قرار میدن که حتما جوین بشین. خواهش من، تمنای من اینه که حتما در تلگرام ما جوین بشید. من در تلگرام تبلیغاتی ندارم، صرفا از این جهت میگم که با بچه‌ها اونجا با سابسکرایبرهای کانال مستقیما در تماس هستم و پست متنی میذارم تا قبل از اینکه این سیانت از فضای مجازی، این طرحی که به نتیجه برسه، یه فکری بکنیم، یه تدبیری بیاندیشیم اونجا که محتوا رو به دست اون عزیزانی که داخل ایران دارن من رو میبینن برسونیم. اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پوئتری دارید، فراموش نکنید که اگر داخل ایران هستید میتونید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید میتونید از لینک پیپل استفاده بفرمایید. همیاریتون رو به ما برسونید، به ما کمک خواهد کرد. امیدوارم تو پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.